امشب در 24 جایزه 15 میلیون دلاری برای افشای شبکه جمهوری اسلامی برای دور زدن تحریم‌ها. واشنگتن میگه با کسب اطلاعات بیشتر به دنبال جلوگیری بیشتر از نقض تحریم‌ها علیه تهرانه. جلسه شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی حمله اسرائیل به دوحه، واکنش تند قطر به هشدار نتانیاهو درباره حملات احتمالی تازه. و ادامه تلاش‌ها برای شناسایی مظنون به قتل چارلی کرک، فعال محافظه‌کار حامی ترامپ. FBI تصویری از مظنون منتشر کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه سیاست فشار حداکثری واشنگتن علیه جمهوری اسلامی، آمریکا برای افشای اطلاعاتی درباره رهبران شبکه دور زدن تحریم‌های نفتی و مالی جمهوری اسلامی 15 میلیون دلار جایزه تعیین کرده. بنا به اعلام برنامه پاداش برای عدالت وزارت خارجه آمریکا، این جایزه در ازای دریافت اطلاعاتیه که به مختل شدن این شبکه با مدیریت یک زن چینی و همدست عمانیش منجر بشه. بر اساس این اطلاعات، وانگ شویوئون و همکارش محمود رشید امرو الحبسی از شرکت‌های سوری مستقر در چین، عمان و ترکیه برای فروش و انتقال نفت تحریمی ایران به پالایشگاه‌های چین استفاده کردند. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از هامبورگ، و مهدی مستعی، کارشناس بازار نفت از لندن با ما هستند. آقای مستعی، اطلاعاتی دارید که بشه این 15 میلیون دلار رو گرفت؟ با درود به شما و خانم بازوبندی گرامی و بینندگان گرامی برنامه. اجازه بدید که من قبل از این توضیح بدم که ببینید در زمان ریاست جمهوری آقای بایدن نه از جیب دولت امریکا بلکه از مؤسسات غیر دولتی مثل مؤسسه مقابله با ایران اتمی، اینها می اومدن تمام این شبکه رو می اومدن در می آوردن، شرکت ها، افراد رو تمام در می آوردن و اینها رو ارائه میدادن به وزارت امور خارجه، به دولت آقای بایدن میدادن و فکر میکنم به اصطلاح انگلیسی اینها گزارش کامل میذاشتن زیر قالی. ولی در حال حاضر دولت امریکا تا اینجا 125 میلیون هم هزینه کرده و 250 میلیون دلار تا بال هزینه کرده و تعداد زیادی هم تا به حال دستگیر کرده و باز هم جایزه گذاشته برای اینکه به هر حال تعداد بیشتری بتونه در این مورد شناسایی بکنه و به این ترتیب میشه گفت یک عزم جدی هستش برای اینکه جلوی شبکه دور زدن فروش نفت رو مشکل اطلاعات آقای مستعی یا قلمرو بیشتر؟ چون اطلاعاتشو که گمان میکنم خیلی کار سختی نباشه سرویس‌های اطلاعاتی غربی به خصوص آمریکایی‌ها به دست بیارن. مشکل حدس میزنم تا اندازه‌ای هم قلمرو دیگه، نه؟ برای اینکه در جاهای فعالیت میکنن مثل همین عمان و ترکیه و مالزی و اینا که الزاماً ایالات متحده بازوی اجرایی نداره. در حال حاضر 225 نفر رو دستگیر کردن. این به این معناست که به هر حال دولت امریکا یا چون در حال حاضر وزارت امور خارجه امریکا به اضافه دادگستری و پلیس امریکا، یعنی 3 بخش مختلف دولت امریکا در این مورد دخیل هستن، کار دارن میکنن و این نشون دهنده اینه که عزم خیلی خیلی کافی دارن برای اینکه برن جلوی این شبکه رو بگیرن، جلوی دور زدن رو بگیرن. البته خب جمهوری اسلامی هم بیکار نمیشینه، دنبال راه حل‌های جایگزین این هستش، ولی من همونطور عرض کردم تا با تعدادی رو هم دستگیر کردم، مثل همین مورد که این خانم چینی و اون همکار عمانی خودش رو گرفتن. خانم بازوبندی، میدونم که رصد و پیگیری پول کار الزاماً راحتی نیست، هرچند ایالات متحده منابع بسیار زیادی در این باره داره. حساب‌های فراساحلی هستند، شرکت‌های سوری هستند در قلمروهای مختلف، قلمروهایی که الزاماً همشون هم متحدان آمریکا نیستن. اما آن چیزی که ایران داره میفروشه تقریباً رصد و رهگیریش راحت، نفت دیگه. عمده چیزی که آمریکا به دنبالشه نفته. چرا به جای اینکه به دنبال شبکه‌های مالی باشن در اقصا نقاط دنیا، خود اصل جنس رو یعنی نفت رو نمیرن سراغش؟ درود بر شما. خیلی سوال خوبیه. من با جناب مصلحی کاملا موافقم که این اطلاعات همیشه وجود داشته، منتها اینکه این اطلاعات ازشون استفاده‌ای بشه یا نشه و اصولا چه استفاده‌ای بشه همیشه سوال هست.
به قول فرمایش شما اون نفت فیزیکی رو طبیعتاً کار راحت تریه. این بالاخره این کشتی هایی که این نفت رو جابجا میکنن اقلام کوچیکی نیستن، نمیشه که یواشکی و شبونه اینها رو مثلا جابجا کرد. ولی چرا کسی نمیتونه جلوشون رو بگیره؟ من احساس میکنم که تا یه حدودی هم به هر حال اون کانال های ارتباطی که در پشت صحنه، در ورای اون لایه دیپلماتیک رسمی که ما میبینیم این تبادلات رو و این تفاهمات رو داره ادامه میده، سالیان ساله که داره این کار رو انجام میده. یعنی این اولین و آخرین بار نیست که آمریکایی ها و ایرانی ها چشمشون رو بر روی کارهای همدیگه ممکنه که ببندن یا علی ظاهر آمریکا ادعا بکنه که ما دستمون نمیرسه بیشتر از این کاری بکنیم در مورد ایران. ولی در واقع اینها همه یک امتیازاتی هستن. همین به دیده اغماض نگاه کردن به این صادرات نفت یک سلسله امتیازات غیر رسمی هستن که در ازای یک سری تقاضاهای حالا ممکنه که به ایران داده بشن یا در زمان بایدن مثلا داده شدن یا حتی در زمان اوباما بعد از اینکه هنوز برجام رسمی نشده بود. ولی گاهی اوقات هم وقتی که قراره که امتیازاتی بگیرند، من احساس میکنم که یه مقداری سر و صدای این اقدامات و حالا این خانم رو ما گرفتیم و اون شرکت رو بستیم و فلان سردار رو مثلا در رابطه با دور زدن تحریم ها دزیگنیتش کردیم، اسمش رو در لیست تحریمی های مثلا ترژری آمریکا گذاشتیم و از این حرفا. من این رو به عنوان یک سیگنالی الان در این لحظه که این اخبار داره منتشر میشه بیشتر تلقی میکنم که شاید آمریکا داره فشاری روی ایران میذاره که یک امتیازی از ایران بگیره. یعنی داره میخواد به ایران نشون بده که ما اگر بخوایم میتونیم جلوی صادرات نفت شما رو بگیریم، بخوایم میتونیم این شبکه شما رو از هم دیگه بپاشونیم، پس بهتره که شما همکاری کنید با ما. آقای مصلحی، اگر واقعا ایالات متحده بخواد از شرکای مثل عمانی ها، یا واقعا نمیتونه موجب این بشه که این شبکه ها محدود بشن یا حتی کاملا از بین برن، یعنی فکر میکنید شرکای مثل اماراتی ها یا عمانی ها گوش فرا نمیدن به درخواست آمریکایی ها؟ ببینید، عمانی ها، اماراتی ها خیلی راحت میتونن با دولت امریکا همکاری کنن و جلوی این کار رو بگیرن. ولی کشور مثل مالزی و سنگاپور قبلا گفتن از این قضیه سر باز زدن. نخست وزیر مالزی قبلا کاملا خیلی روشن گفته که ما این کاری که اجازه دادیم و هیچ کسی هم نمیتونه در کار ما دخالت بکنه. ولی به گمان من آقای ترامپ یک برگ طلایی دستش هست، اون هم تعرفه ها، که با این وقتی که به محض اینکه این شبکه روشن بشه با اون برگ تعرفه ها خیلی مسائل راحت تر میتونه حل کنه. فرض بکنید وقتی مشخص بشه که این شرکت چینی عمانی در مالزی بوده، میتونه برگرده بگه که تا مادامی که شما اجازه این کار رو میدید به دولت مالزی باشه، شما نظر خودتون هستش، ولی ما تعرفه ها رو 50% میکنیم، همون تعرفه‌ای رو که برای دولت هند گذاشتن. اینجا هستش که مسئله خیلی فرق میکنه برای دولت مالزی و دولت‌های دیگه. برای من فکر میکنم که برگ برنده‌ای هستش که دست دولت آقای ترامپ هست. خانم بازوبندی، فکر میکنید واقعا موضوع اعلام این جایزه به این دلیل هست که میخوان این شبکه رو پیدا بکنن، یا سیگنالی دارن میفرستن به طرفای ایرانی، به طرفای عمانی، به این شرکت‌های سوری، به این خانم چینی که ما میدونیم شما که هستید، میدونیم دارید چی کار میکنید و حواسمون به شما هست؟ بله، من فکر میکنم که همون قضیه سیگنال خیلی محتمل تر هست. یادتون هم باشه که یک طرف این قضیه الان چینه، یعنی فروشنده ایران، خریدار چین، و دولت آمریکا با هر دوتای این کشورها تا یه حدودی مشکلاتی داره و زاویه داره سر مسائل مختلف. یعنی الان یه جورایی با یک سنگ دوتا پرنده رو نشانه گرفتن هم هست برای دولت آمریکا، به نظر من این مطرح کردن این قضیه. و دقیقاً همینطور جنبه اون نمایشی قضیه و اون پیامی که این قضیه و این اقدامات این شکلی میفرستن برای طرف مقابل، و معمولا همین اتفاقها، من دوباره تاکید میکنم، در شرایط رو میشن و اینطوری یهو اوج میگیرن که مذاکراتی در حال انجام هست. یه نکته من اضافه کنم خدمتتون که کشورهای حاشیه خلیج بله دقیقاً همکاری‌های زیادی داشتن با دولت آمریکا و بخوان همچنان هم میتونن داشته باشن، ولی فشار هیچ وقت به
اون شکلی که مثلا سال دسامبر 2010 بود اگر اشتباه نکنم که رئیس ترژری آمریکا رفت دبی و با بانک اسلامی نور اتمام حجت کرد. اون زمان بود که یه دفعه دلار برای اولین بار سقوط کرد، یه دفعه رنج تحریم ها و فشار تحریم ها روی ایران شدید شد. یعنی اگر دولت آمریکا جدی باشه در مورد این فشار حد اکثری، جناب مصلحی فرمودن کارت تعرفه ها وجود داره، ولی حتی کشورهای دیگه هم که نزدیکتر به ایران هستن از لحاظ فیزیکی و سالیان ساله که دارن این تبادلات رو در حوزه‌های مختلف، حالا تجارت مجدد یا اجازه دادن به این دور زدن تحریم‌های بانکی، حتی اجازه دادن همکاری کردن با ایران. اگر که دولت آمریکا جدی باشه، کما اینکه بوده، ما مثالش رو هم دیدیم و میتونه که این شبکه‌ها رو مختل کنه. اما چرا الان یه دفعه اینطوری روی سرخط خبرها میاد این داستان رو با 15 میلیون جایزه برای سر این خانم و آقا میگذارن؟ من فکر میکنم که بیشتر یه مقداری نمایشی. البته این سر رو من به شوخی دارم عرض میکنم خدمت. ممنونم از هر دوی شما. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از هامبورگ، و مهدی مصلحی، کارشناس بازار نفت از لندن. قطر گزارش آکسیوس رو مبنی بر اینکه دوحه در حال بازنگری در شراکت امنیتی با آمریکاست رد کرده و گفته روابطش با واشنگتن بیش از هر زمان دیگری مستحکمه. وزارت خارجه قطر همینطور هشدار تازه نتانیاهو رو غیرمسئولانه خونده و گفته اسرائیل کاملا آگاهه که حضور مقامات حماس در این کشور در چارچوب تلاش‌های میانجیگرانه است. نتانیاهو تهدید کرده اگر دوحه مقامات حماس رو اخراج نکنه شاید حملات تازه‌ای انجام بده. در همین حال قراره تا دقایقی دیگه درباره همین موضوع جلسه‌ای در شورای امنیت سازمان ملل تشکیل بشه. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، در همین زمان کوتاهی که گذشته مقامات قطری در مصاحبه‌های مختلف و بیانیه‌های متعدد واکنش‌های تندی نشون دادن. چه می‌دونیم در مورد جلسه امروز و برنامه کاری شورای امنیت؟ خب فرداد، همینطور که داریم حرف میزنیم من میبینم که دیپلمات‌ها دارن وارد سالن شورای امنیت میشن و تا دقایق دیگر این جلسه برگزار خواهد شد. بدون شک فرداد این یکی از مهمترین جلسات چند ماه گذشته در مورد منطقه خاورمیانه خواهد بود. میدونیم که خود نخست وزیر قطر آل ثانی اینجا به نیویورک سفر کرده و تا دقایق دیگر در جلسه شورای امنیت سخنرانی خواهد کرد. حضور خود نخست وزیر قطر در این جلسه نشون دهنده این هستش و به ما میگه که چقدر قطری ها در مورد این حمله اسرائیل به خاک کشورشون عصبانی هستن، نه تنها از قطر بلکه از ایالات متحده آمریکا. به هر حال در این جلسه باید منتظر باشیم که ببینیم مواضع قطری ها و همچنین نماینده اسرائیل که قرار هست در این جلسه شرکت بکنه و سخنرانی بکنه. در 2 روز گذشته که این حمله انجام شده ما شاهد واکنش های بیشماری از سوی اعضای جامعه جهانی بودیم و همچنین از سوی هر دو کشور. از یک طرف قطری‌ها میگن که این کار اسرائیل در واقع نقض کرده حاکمیت کشورشون رو و این خلاف قوانین بین‌المللی هست، چیزی که اعضای جامعه جهانی و هم اعضای شورای امنیت باشون موافق هستن. و از طرف دیگر که ما می‌بینیم خود نتانیاهو و مقامات متفاوت اسرائیل دارن میگن که دوباره هم امکان داره که این کار رو انجام بدن. میگن حماس رهبرانش در قطر هستن و دارن یک جنگ رو علیه اونا رهبری میکنن و هر جای منطقه که رهبران حماس رو بتونن مورد هدف قرار بدن. مثالی که اسرائیلی‌ها استفاده میکنن مثال زدن اسامه بن لادن در پاکستان هستش، حمله‌ای که ایالات متحده آمریکا سالها پیش انجام داد و اسرائیلی‌ها میگن فرقی بین این دو موضوع وجود نداره. اما قطری‌ها میگن که ما در نقش میانجیگری خیلی قوی ظاهر شدیم، مذاکرات داره در کشور ما انجام میشه و امکان داره که این مذاکرات به هر حال هر لحظه از هم بپاشه، که همین موضوع مذاکرات و همین موضوع آتش بس در غزه برای اعضای شورای امنیت، برای مقامات سازمان ملل و برای تمام جامعه جهانی بسیار مهم هستش. خیلی ها فرداد بر این باور هستند که همین جنگ غزه باعث شده که همین تنش‌ها در خاورمیانه هر لحظه بیشتر و بیشتر بشه و بتونه هر لحظه تمام خاورمیانه رو به یک جنگ بسیار گسترده و
خطرناک بکشونه. باید بگم که یک بیانیه‌ای رو صادر کرد شورای امنیت سازمان ملل ساعاتی قبل، بیانیه‌ای که غیر معمول هستش که قبل از جلسات صادر بشه و معمولاً هم صادر نمیشه، که در این جلسه در این بیانیه اعضای شورای امنیت با قطر همراهی کردن، ابراز تأسف و همدردی کردن و به هر صورت این بیانیه همراهی همه اعضای شورای امنیت رو داشته. با اینکه زبان قطعنامه خیلی نرم هستش، نامی از اسرائیل برده نشده، ولی به هر حال مورد امضای خود ایالات متحده آمریکا هم قرار گرفته. به هر حال فرداد امروز سخنرانی‌های مخصوصا کشورهای ایالات متحده آمریکا مهم خواهد بود. میدونیم که از برگزاری نشست بریتانیا و فرانسه متحدان نزدیک ایالات متحده آمریکا و اسرائیل حمایت کردند و کلا باید منتظر باشیم و ببینیم که در جلسه چه اتفاقی خواهد افتاد و چه مواضع و خبرهای جدیدی رو ما میتونیم از سوی قطری‌ها شاهد باشیم. ممنونم از تو. مریم رحمتی، همکارم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، جایی که طبیعتاً چشم ما متوجه شروع جلسه شورای امنیت است در مورد حمله اسرائیل به دوحه قطر. ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی و مسائل استراتژیک هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای روشندل، آقای عبدالرحمن آل ثانی، نخست وزیر قطر که قرار هم هست امروز در جلسه شورای امنیت صحبت بکنه، در این ساعت‌های گذشته مصاحبه‌های مختلفی انجام داده، از جمله با CNN، و در اونجا حرفاش به نظر کمی متفاوت میاد با آن چیزی که آکسیوس داره گزارش میده. علی‌رغم حملات لفظی شدیدی که متوجه آقای نتانیاهو کرده، به نظر استقبال قابل توجهی از واشنگتن میکنه. میگه که ایالات متحده مطلع نبوده، ما همچنان به همکاری‌های استراتژیکمون با واشنگتن ادامه میدیم. این نوع بازی سیاسی که دوحه پیش گرفته چقدر به نظرتون میتونه اثر بخش باشه برای منزوی کردن و فشار آوردن بر اسرائیل؟ بله، خیلی متشکرم از دعوتتون. خدمتتون عرض بکنم برابری حاکمیت کشورها بر اساس اون اصلی که در منشور سازمان ملل هست نکته‌ای هستش که قطری‌ها روی اون تاکید دارن و دیدار 4 ماه گذشته ترامپ از قطر هم مزید بر علت شد که قطری‌ها در ملاحظات سیاسی خودشون این اقدام اسرائیل رو جدا از روابط گرم و صمیمی که با ایالات متحده آمریکا دارن تعریف کنن. طبیعتاً این موضع دور از انتظار نیست. نکته‌ای که وجود داره اینه که فشار ایالات متحده آمریکا روی اسرائیل طبیعتاً نکته‌ای هستش که تمرکز قطر و حتی عربستان سعودی و برخی کشورهای عربی رو به خاطر این اقدام موجب خواهد شد. من به نظرم میاد نکته‌ای که وزیر خارجه قطر اعلام کرد چند ساعت قبل که حضور دفتر سیاسی حماس در قطر به درخواست آمریکا و اسرائیل بوده، این کلاً میتونه معادله رو تغییر بده با اون توجیهاتی که اسرائیل بر اساس اون نظریه کارولین که در حقوق بین‌الملل مبانی کلاسیکش مطرح میکنه که بر اساس اصل در واقع تهدید و عدم وجود گزینه غیر از گزینه نظامی، این امکان براش قابل توجیه هست که بتونه در قطر این اقدام رو انجام بده. البته این یک بحث مشخصی هست در مسائل بین‌الملل. اون چیزی که ما در عرف رایج می‌بینیم خیلی متفاوت تر از اونی که هستش که در حقوق بین‌الملل هست. اگه لازم باشه در اون مورد من نکات مهمی رو خدمت شما و بینندگانتون عرض خواهم کرد. حتما، ولی اگه ممکنه اینم میخوام ازتون بپرسم که قطری‌ها همطور که به خصوص اشاره کردم در همین مصاحبه محمد بن عبدالرحمن آل ثانی با CNN دارن روی این تمرکز میکنن که باور دارن حرف آقای ترامپ رو که مطلع نبوده و شاکی هست از حمله اسرائیل. چقدر ولی واقعاً کسی میتونه این حرف رو باور بکنه که یکی از مهمترین پایگاه‌های نظامی آمریکا در دوحه قطر در فاصله نسبتاً کم از این محل حمله بوده باشه و آمریکایی‌ها ندونستن یا ندیدن که جنگنده‌های اسرائیلی دارن وارد حریم هوایی قطر میشن؟ اگر بودند و ندیدن، خب خودش یک اشکال نشون میده که شکاف امنیتی دارن، نمیتونن اونطوری که وعده دادن از قطری‌ها دفاع کنن. اگر میدونستن، خب شبیه خنجر از پشت است به یک متحد استراتژیک.
بله، بر اساس اون اخباری که وجود داره که اسرائیل در هر 10 تا جنگندش از خود اسرائیل بلند شدن به 1800 کیلومتر ظاهراً طی کردن و در حالی که پایگاه العدید در قطر میتونست با هماهنگی آمریکا این اقدام انجام بده یا آمریکایی ها میتونستن کمک لوجستیکی بکنن یا حداقل مشاوره بدن، اطلاعاتی در این زمینه بدن، من به نظرم میاد که این مسئله خیلی صحت نداشته باشه. قطعاً با توجه به پیشینه تحولات نظامی که اسرائیل در حمله به ایران داشته، تصور من این هستش که حداقل در سطوحی از بدنه تصمیم گیری آمریکا به ویژه منابع اطلاعاتیش میشه گفت از این حمله مطلع بودن. حالا اگر آقای ترامپ نکته دیگری رو مطرح میکنه من نمیدونم، ولی فکر میکنم که اسرائیل برای هر اقدامی که در خاورمیانه انجام میده برای هدف قرار دادن رهبران تروریستی قطعاً با آمریکایی های یک مشورتی میکنه. این من میتونم در این رابطه این نکته رو عرض کنم. ممنونم از شما. ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی و مسائل استراتژیک از واشنگتن دی سی. لهستان برای جلوگیری از حمله نظامی روسیه پروژه ساخت استحکامات دفاعی در مرز شرقیش با روسیه تحت عنوان پروژه سپر شرقی رو سرعت میده. بنابر گزارش‌ها بعد از تشدید تنش‌های اخیر بین روسیه و ناتو، ورشو میخواد با تسریع این پروژه فوراً سطح بازدارندگی ناتو در جبهه شرق علیه روسیه رو ارتقا بده. همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، چه میدونیم بیشتر در مورد این پروژه ورشو؟ اجازه بده فرداد با 2 مصاحبه شروع کنم که همین امروز ما اینجا داشتیم در کنگره آمریکا با سناتورهای هم دموکرات و هم جمهوری خواه در مورد خبری که تا حدودی مرتبط به این خبر هست، ولی خب اصل این خبر نیست مشخصا. در خصوص در واقع به کارگیری پهپادهای جمهوری اسلامی در این خبر ما واکنش‌های زیادی داشتیم. من همین لحظه صحبت کردم با سناتور جیم ریش، فردی که می‌دونیم رئیس کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا هم هست و اون تاکید کرد که اگرچه این اقدامی که توسط روسیه صورت گرفته یکی از تاریخی ترین اشتباهات روسیه بوده و در این هیچ شکی نیست، اما هنوز باید بررسی بشه که واقعا پهپادهایی که در این حملات صورت گرفته پهپادهای شاهد جمهوری اسلامی بوده یا خیر. و پیش از این صبح امروز هم یک مصاحبه دیگه داشتیم ما اینجا با سناتور کونز از حزب دموکرات آمریکا که اون هم تاکید کرد عملاً آنچه که واضح هست همکاری پهپادی جمهوری اسلامی و روسیه در حملات صورت گرفته به ورشو و به پولند عملاً یکی از اشتباهات هست و باید مشخصاً ثابت بشه که ابعاد این اقداماتی که توسط روسیه صورت گرفته تا کجاست. در مورد این حملات صورت گرفته همین اخیراً رسانه اشپیگل هم یک گزارش منتشر کرد، گفت که کاملا واضح هست که این 19 یا 19 پهپادی که گفته میشه در گزارش ها پرتاب شده و یا حریم هوایی این کشور رو نقض کرده حملات هدفمندی بوده. تا پیش از این شک و شبهاتی وجود داشت که شاید اشتباهی صورت گرفته. این اظهاراتی بود که در واقع مقامات روسی به صورت غیر علنی به اون اشاره می‌کردن و حالا حداقل واضح شده بر اساس این گزارش اشپیگل که این حملات کاملا سازمان یافته و هدفمند بوده. از یک طرف دیگه تحلیل‌های متعددی مطرح میشه در مورد همین خبری که خودت اشاره کردی، اقدامات لهستان. می‌دونیم که لهستان کشوری هست که 7% از بودجه نظامی خودش، یعنی 7% از GDP خودش رو خرج مصارف نظامی میکنه. یکی از بالاترین کشورهای عضو ناتو هست که بیشترین بودجه رو به این اتحادیه اختصاص داده. همین هفته پیش فرد اول اون وارد واشنگتن شد، با ترامپ ملاقات کرد و به عنوان عضو خوب ناتو به عنوانی مطرح شده و شناخته میشه و حالا قرار هست احتمالاً این دست از اقداماتی که خودت بهش اشاره کردی در راستای تامین امنیت مرزهای اون باشه که میدونیم در حال حاضر با مشارکت دیگر کشورهای عضو ناتو هم هست، بعد از اینکه امروز در سازمان ملل متحد یک نشست فوری در شورای امنیت سازمان ملل با همین موضوع و با همین محور برگزار شد. ایران در چند سال اخیر یک شریک حیاتی و فعال در تجاوز روسیه علیه اوکراین بوده است. با فراهم کردن فناوری حیاتی پهپادها و حتی تولید آنها در خاک روسیه برای استفاده علیه اوکراین، این یک اقدام تجاوزکارانه دیگر است که تمام ناتو را در معرض خطر قرار می‌دهد، چرا که ورود پهپادهای روسی به حریم هوایی لهستان نمی‌تواند اتفاقی باشد. این رخداد بسیار جدی بود. من معتقدم این گام بعدی در آزمایش غرب است تا ببیند آیا در برابر روسیه عقب نشینی خواهد کرد یا خیر. من واقعا نگرانم.
این مصاحبه‌ای که منتشر شد مصاحبه‌ای بود با سناتور کنز، همونطور که پیشتر مطرح کردم اشاره کرد به همکاری پهپادی، اما هنوز مثل خیلی از سناتورهای دیگه در حال انتظار هستن که ببینن مشخصا این پهپادها چه بوده. تا به این لحظه گزارش‌هایی که منتشر شده حاکی از این هست که این پهپادهای شاهد نبوده، اما الگوی مشابهی بوده که روسیه در طول سالهای گذشته با استفاده از همکاری جمهوری اسلامی در داخل کشور خودش ساخته و از این جهت این گزارش‌ها باعث شده که یک مقدار واکنش سناتورها و قانونگذاران آمریکا هم تلتیب بشه. تا روز گذشته که هنوز این گزارش‌ها منتشر نشده بود، یکی از قانونگذاران مجلس نمایندگان آمریکا عملاً و به صراحت اشاره کرد که پهپادهای شاهد بودند و خواهان این شد که چه جمهوری اسلامی و چه روسیه پاسخگو باشند با استفاده از سیستم تحریم‌های آمریکا و یا هر سیستمی که ترامپ در بازه زمانی فعلی میتونه اونها رو پاسخگو بکنه. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی، خبرنگارمون از کنگره آمریکا. همین الانم که دارم صحبت میکنیم ببینم دونالد توسک نخست وزیر لهستان در حال صحبت است در کنفرانس مطبوعاتی در رابطه با همین موضوع. همزمان با ادامه تلاش‌ها برای شناسایی مظنون به قتل چارلی کرک، فعال محافظه‌کار و یکی از حامیان دونالد ترامپ، پلیس فدرال FBI گفته اسلحه‌ای در محل پیدا کردن که احتمال میدن در این حمله ازش استفاده شده. FBI تصاویری هم از مظنون این قتل منتشر کرده و گفته جستجو برای دستگیری او ادامه داره. کرک دیروز چهارشنبه هنگام سخنرانی در یک مراسم در دانشگاهی در ایالت یوتا هدف تیراندازی قرار گرفت و کشته شد. FBI برای هر گونه اطلاعاتی که به شناسایی و دستگیری این فرد منجر بشه پاداش تعیین کرده. به محض اینکه از تیراندازی مطلع شدیم، ماموران ویژه بلافاصله وارد عمل شدند. ما تمام منابعمون رو برای این پرونده اختصاص دادیم، از جمله منابع تاکتیکی، عملیاتی، تحقیقاتی و اطلاعاتی. ما در حال راه‌اندازی یک خط دیجیتال دریافت اطلاعاتیم و به محض راه‌اندازی اطلاعات لازم رو در اختیار همه قرار میدیم. ما در حال پیگیری تمام سرنخ‌ها و شواهد هستیم. اگر کسی اطلاعاتی دارد لطفاً آن را با FBI یا نیروهای محلی پلیس در میان بگذارد. If anyone has any information, please report it to the FBI or local law enforcement. همین الان که داریم صحبت می‌کنیم تصاویر زنده رو هم از یوتا می‌بینید در نزدیکی دانشگاه یوتا ولی در همین ایالت، جایی که دیروز آقای کرک به ضرب گلوله در گردنش کشته شد و کل ایالات متحده آمریکا به خصوص جریان‌های محافظه‌کار رو در شوک و بهت فرو برده. همکارم آرش علایی همین حالا از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، همون ساعت‌های اولیه، همون دقایق اولیه یک نفر رو بازداشت کردن نیروهای امنیتی ولی ظاهراً او نقشی نداشته. الان تصویری از مظنون دیگری منتشر کردن. چه جزئیاتی می‌دونیم در مورد ضارب؟ صبح امروز حدوداً ساعت 9 به وقت محلی FBI و مقامات پلیس محلی یوتا کنفرانس خبری برگزار کردند. فردا در این مورد جزئیاتی دادند. کمیسری که در واقع مربوط به رسیدگی پرونده آقای کرک است در اون زمان اعلام کرد که این فرد اطلاعاتی ازش وجود دارد، مثلا میدونن سنش در سن کالج بوده است، مثلا میدونن که خودشو توانسته است به راحتی با اون دانشجوها قاطی بکند، وارد اونها بشود، کسی هم شک نکند که ایشون مثلا دانشجو نیست و بعد هم بالای پشت بام یک ساختمان خودشو رسانده است. همونجور که شما گفتید با یک اسلحه‌ای که الان پیدا شده است، یک فناوری دارد بهش میگن اکشن بولت، یک فناوری است که باعث می شود این اسلحه به راحتی قطعات ساده‌ای داشته باشد، قطعاتش به راحتی از هم جدا بشود و به راحتی سرهم بشود. به این معنی که اون طرف می توانست از جدا کرده باشد این قطعات رو، یه تیکه رو گذاشته باشه تو جیبش، یه تیکه تو کتش، یه تیکه توی کیفش و با خودش حمل کنه به پشت بوم و بعداً شلیک کنه یک گلوله. برای همین یک گلوله که همونجور که شما گفتید جان چارلی کرک رو گرفت. بنابراین از این لحاظ پلیس میگوید که تک‌تیرانداز قاهری بوده است، میدونسته دقیقاً چه میکنه، از چه اسلحه‌ای باید استفاده کنه، چه فاصله‌ای باید داشته باشه و بعد هم از روی همون پشت بام پریده از پایین، جای پاش مونده است، وارد محوطه پر از درخت شده و بعد وارد منطقه مسکونی شده. اون موقع FBI صبح گفتش که ویدیوشو منتشر نمیکنه چون به اندازه کافی فناوری هایی داره که ایشون رو شناسایی کنه، اما یک ساعت پیش بالاخره ویدیو یک عکسی از ایشون رو منتشر کرد. به نظر میاد FBI هنوز به نتیجه نرسیده که هویت اصلی ایشون چیست و بعد هم که این عکس منتشر شد یک جایزه ای هم برای اینکه هر کسی بتواند
اطلاعاتی بدهد به FBI یا پلیس یوتا که به دستگیری این فرد منجر بشود، یک جایزه‌ای هم تعیین کردند. پس از اون اطلاعات دیگری هم آمد بیرون. آقای ترامپ صحبت کرد همین حدوداً 1 ساعت پیش، اعلام کرد که مدال آزادی رو که یکی از بالاترین مدال‌ها و نشان‌های کاخ سفید هست به چارلی کرک اهدا خواهد کرد در یک مراسم سمبولیک به زودی. آقای جی دی ونس معاون اول رئیس جمهوری آمریکا سفر کرده است به یوتا برای مراسم خاکسپاری آقای چارلی کرک و الان هم مود در کاخ سفید خیلی تاریک هست. همونجوری که گفتید این فردی است، آقای چارلی کرک فردی بود که محافظه‌کار بود، خیلی از خبرنگارها اینجا میشناختنش، خیلی ناراحت هستن و برای آقای ترامپ هم به نوعی پسرخونده به حساب می آمد. آرش یادت هست تقریبا 1 سال پیش بود در همون جریان همایش جمهوری خواهان در فاصله چند قدمی ما بود، هر روز ما شاید چندین بار رو میدیدیم. بسیار جوان پرشور و فعالی بود، درست چهره جنجالی بود، ولی واقعا برای خود منی که اون رو دنبال میکنم بسیار متاثر شدم. میدونم چهره جنجالی بود ولی در این حال بسیار مؤدب بود و تنها کاری که میکرد همین مباحث سیاسی بود، هرچند برای بسیاری جنجالی بود. واقعیتش دیروز قبل از برنامه، نیم ساعت قبل از برنامه بود که این صحنه هولناک رو دیدم، بسیار متاثر شدم. اول برنامه هم به صورت خبر فوری پوششش دادم. مطمئن نبودم که چقدر برای ایرانیان شاید اهمیت داشته باشه، ولی الان از دیشب تا الان دارم میبینم در شبکه‌های اجتماعی بسیاری از ایرانیان، به خصوص اونهایی که با جریان‌های محافظه‌کار همدلی بیشتری دارن، چقدر در مورد او نوشتن، به خصوص به این دلیل که او در مورد ایران و ایرانی‌ها هم در موارد متعددی صحبت کرده بود. درسته، همونجور که تو میگی ما جایی نبود که بریم همایش جمهوری خواهان باشد و چارلی کرک اونجا حضور نداشته باشد. از خوب حادثه همیشه نزدیک ما بود. چقدر آقا با شخصیت. برای منی که حالا در این سن، ایشون خب خیلی از من جوانتر بود، میدیدم چه اقبالی داشتن به ایشون جوانان، چه استعدادی داشت این آدم در جلب انسانهایی که باهاش 100% مخالف بودن. و الان هم اطلاعاتی که پلیس در آورده است، برخی از اطلاعات یک مقدار هنوز ما که نمیدونیم طرف کیست، مثلا میدونیم مهماتی که ایشون استفاده کرده است روش کلماتی مثل حمله به فاشیسم یا ترانسجندر نوشته شده بود. آیا این فردی بوده است که خودش رو به عنوان یک دانشجو جا زده است یا واقعا یک دانشجو چپگرا بوده است وارد اون جمعیت شده است، نمیدانیم. ولی همونطور که تو گفتی پس از اینکه چارلی کرک به قتل رسید، من موجی از این ویدیوهایی که ایرانی‌ها گذاشته بودن از چارلی کرک رو دیدم. ویدیوهاشو ترجمه کرده بودن به زبان فارسی، به خصوص اون ویدیوهایی که راجع به ایران صحبت کرده بود. برخی از ویدیوهای آقای کرک در زبان فارسی مقداری جنجال برانگیز شده بود، مخصوصا اونجا که گفته بود برای مردم ایران آرزوی رژیم بهتری داره، ولی شاید تغییر رژیم بهترین نباشه برای مردم ایران. ممنونم از تو آرش علیه، همکارم از کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت به ما پیوسته. آقای معماریان، کل ایالات متحده در شوک و بهت فرو رفتن، بسیار متاثر کننده و تکان دهنده است برای همه، به خصوص طبیعتاً برای کسانی که به او سمپاتی بیشتری داشتن در جریان محافظه‌کار. اما در تصویر بزرگتر این فقط کشتن یک فرد نبود، این یک جلسه سیاسی بود، یک مباحثه بود و او آدم دولتی هم نبود، حتی یک مقام در قدرتی نبودش که بگیم یک ترور ضد حکومتی حتی بوده. چه تصویری این به ما میده در مورد این فضای به شدت دو قطبی شده آمریکا و چقدر به نظرتون باعث نگرانی است اگر کسانی که کارشون بحث و مباحثه و جدال سیاسی است فقط امنیت جانی احساس نکنن در آمریکا؟ خیلی نکته مهمی هست. این اتفاق نه برای چپ ها، نه برای راست ها، نه برای محافظه‌کارا، نه برای لیبرال ها، برای آمریکا یک سوگواری هست، به دلیل اینکه هر خشونتی احتمال خشونت بعدی رو بیشتر میکنه، همونطور که در طی ساعت‌های گذشته گفته شده، و اینکه دموکراسی آمریکا در واقع مرهون این هستش که واقعا فضای گفتگو وجود داره. قوانین آمریکا حمایت میکنه از گفتگو کردن و خود چارلی کرک علیرغم همه حرفی که میزد، صرف نظر از که چی میگفت، یکی از کسانی بود که باور داشت به گفتگو کردن، به مباحثه کردن. یکی از استعدادهای ایشون همین مسئله مناظره کردن و صحبت کردن بود. بنابراین
بنابراین صرف نظر از اینکه افراد چی میگن، چه ایدئولوژی دارن و چه مباحثی رو مطرح میکنن، نفس گفتگو کردن و صحبت کردن برای دموکراسی آمریکا بسیار مهم هست و این اتفاق سایه بسیار تاریک رو بر آمریکا میندازه با توجه به اینکه فضا هم که شما اشاره کردین فضای بسیار دو قطبی در ایالات متحده وجود داره. در طی ساعت‌های گذشته، در طی 24 ساعت گذشته، علیرغم اینکه بسیاری از چهره‌های سیاسی ایالات متحده تلاش میکنن که درجه حرارت فضای سیاسی رو پایین بیارن و در واقع دعوت بکنن به مدنیت و اینکه افراد متوجه بشن که اگر مثلا با تندی صحبت میکنن و یا به هر حال خواستار انتقام اینا میشن، دارن یک جوری آتش میریزن روی این اتفاق، روی این فضایی که وجود داره، یعنی شعله‌اشو بیشتر میکنن. ما میبینیم که در هر دو طرف طیف‌های سیاسی برخیا مثلا تحسین میکنن اتفاقی که افتاده، برخیا از اینکه در وارد جنگ داخلی شدیم صحبت میکنن، خواستار انتقام هستن. حتی من در برخی از اظهار نظرات دیدم که از این فرصت میخوان استفاده بکنن که مثلا برخی از سازمان‌ها رو ببندن یا اینکه یک جور در واقع به یک سرکوب سیاسی دامن بزنن. بنابراین الان فضای بسیار بسیار هیجان زده و قطبی بسیار به مراتب قطبی بیشتری نسبت به روز گذشته هستش و 24 ساعت گذشته هستش و باید دید که در طی ساعت‌های آینده به هر حال رهبری سیاسی، جامعه مدنی اینا چه لحنی رو در واقع جلو میبرن با توجه به اینکه واقعا این باور باید وجود داشته باشه که کلمه است ولی خشونت کلمه نیست. کما که جورج پکر نویسنده آتلانتیک بهش اشاره کرده، این اتفاق میتونه که برای هر کسی اتفاق بیفته، برای هر کسی رخ بده و دامن کسی ازش پاک نیست. آقای معماری، اصلا نمیخوام موضوع رو جناحی بکنم. شما خودتون من رو شخصا میشناسید، آدم جناحی نیستم و میدونم که هیچ جریان سیاسی، هیچ گروهی انحصار در افراطگرایی و خشونت نداره، ولی به نظر میرسه به شکلی فزاینده، حالا نمیدونم شاید فضاش در این یک مسابقه کوتاه این چنینی کافی نباشه، به نظر میرسه به شکلی فزاینده جریان چپ که اتفاقا ریشه در رواداری و مدارا و لیبرالیسم سنتی داره، به شکلی قابل لمس از اون رواداری داره فاصله میگیره. چه در زمینه سانسور میبینیم، چه در زمینه شنیدن صدای مخالف و الان در موارد زیادی استفاده خیلی روشن از خشونت. چون این تنها مورد هم نیست دیگه، در همین 1-2 سال گذشته چندین مورد مختلف دیدیم، از خود رئیس جمهوری آمریکا گرفته تا الان آقای چارلی کرک که واقعا اون صحنه تیراندازی به او همه رو در وحشت و بهت فرو برده. چه اتفاقی افتاده به نظرتون که اینقدر رواداری در جریان چپ به نظر میرسه که مثل قدیم دیگر نیست؟ حقیقتش من هیچ اطلاعات آماری در خصوص این که چه گروهی بیشتر به خشونت باور داره یا از خشونت استفاده میکنه ندارم. در طی سالهای گذشته موارد متعددی از خشونت در طیف‌های مختلف بوده. قطعا هر دو تا ایدئولوژی که در آمریکا حاکم هستن، چه محافظه‌کاری چه لیبرال ها، گروه افراطی درش هستن که با رواداری فاصله زیادی دارن. ما مثلا حمله به خونه فرماندار پنسیلوانیا رو سال گذشته شاهد هستیم که می‌خواستن خونه‌اش آتش بزنن. همین ماه گذشته 2 تا از مقامات محلی مینیسوتا به هر حال کشته شدن و آقای ترامپ مورد سوء قصد قرار گرفت و ما می‌بینیم که این مسئله فراتر از یک مسئله جناحی هستش و مسئله نحوه گفتگو کردن و تحمل نکردن همدیگه هستش که یک جوری داره سرریز میشه به بدنه جامعه. در طی ساعت‌های گذشته هیچ از مقامات پلیس یا مقامات محلی به این مسئله اشاره نکردن که ایدئولوژی اون کسی که شلیک کرده چی بوده، چپگرا بوده، راستگرا بوده، کسی بوده که بیمار روانی بوده، مسئله شخصی داشته. هیچ چیزی در این خصوص منتشر نشده و به نظر من دقیق‌تر هستش که خود صبر کنیم ببینیم که اون کسی که این کارو کرده چه کسی بوده. ولی هر کسی میخواد باشه، چه چپ باشه چه هر کسی دیگه باشه، این کار محکوم هست و یک ایدئولوژی داشتن و مخالف بودن با حرفای یه نفر به هیچ عنوان تحت هیچ شرایطی به کسی مجوزی نمیده که از خشونت استفاده بکنه و این خشونت میتونه که تبعاتش بسیار سنگین باشه برای بقیه جامعه. بنابراین میخوام در این لحظه که هستیم فقط توجهمون رو به این جلب کنیم که تا الان ما از در خصوص گرایش‌های سیاسی فردی که این حرکت بسیار شنی رو انجام داده خبر نداریم، این تراژدی رو رقم زده خبر نداریم، ولی فرقی هم نمیکنه هر چی باشه، چه چپ باشه چه هر چیز دیگه‌ای محکوم هست. اینو باید در هر شرایطی محکوم کنیم، حتی اگر کسی از نظر ایدئولوژی یا از نظر محتوا با افراد اختلاف نظر داره. با توجه به خود
چارلی کیرک کسی بود که بارها در خصوص مناظره و صحبت کردن و اهمیت گفتگو صحبت کرده بود و از تمام مهارتش همین بود که گفتگو بکنه و افراد خودش جلب بکنه. ممنونم از شما آقای معماریان. بازم تاکید میکنم اصلا قصد من جنایی کردن موضوع نبوده و نیست و همونطور که خودتون هم به درستی اشاره کردین در این لحظه نمیدونیم واقعا اگر قصد و غرض سیاسی بوده یا نه، ولی این تصویر کلی که برای بسیاری وجود داره رو داشتم از شما میپرسیدم. امیدوارم حمله بری نشده باشه که من پیش داوری در مورد این حمله داشتم. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت با ما. کیر استارمر نخست وزیر بریتانیا پیتر ماندلسون سفیر این کشور در آمریکا رو به دلیل ارتباط با جفری اپستین مجرم جنسی برکنار کرده. وزارت خارجه بریتانیا گفته ایمیل های تازه منتشر شده نشون میده ماندلسون در دهه 2000 از اپستین حمایت کرده و حتی محکومیت او در سال 2008 رو نادرست خونده بود. این تصمیم بعد از اون گرفته شد که دولت بریتانیا دریافت اطلاعات جدید با آنچه ماندلسون هنگام انتصابش در سال پیش ارائه کرده بود رو مغایر هم دونسته. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از استودیو ما در واشنگتن به ما پیوسته. یک رسوایی سیاسی و پیچیدگی سیاسی آقای خلدی، درست در شرایطی که آقای ترامپ عازم بریتانیا هست برکنار کردن سفیر کار کوچکی نیست. چه شد که لندن مجبور شد یا تصمیم گرفت که سفیرش رو از ایالات متحده اخراج کنه؟ خدمتتون درود میفرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت همه مخاطبان ایران اینترنشنال. عرض کنم به حضورتون که خب متاسفانه لورد ماندلسون آدم کم مناقشه این نیست و وقتی که تصمیم گرفته شد که لورد ماندلسون به عنوان سفیر به واشنگتن دی سی فرستاده بشه، یک مقدار زیادش به خاطر این بود که ایشون سالهای سال به عنوان حالا وزیر مشاور در امور بازرگانی، به عنوان نماینده بریتانیا در اتحادیه اروپا، ایشون در واقع با پرزیدنت ترامپ آشنایی دیرینه ای داره و این رو نباید فراموش کرد که ایشون در کنار گوردون براون جزو 3 نفری بود که تونی بلر رو تونی بلر کردن که نخست وزیر شد و شد اون تونی بلری که اون تحول رو در حزب کارگر به وجود آورد، کارگران نو رو به وجود آورد، در واقع که از نظر کارگرای سنتی یک حزب کارگر دست راستی بود. متاسفانه این رو به نخست وزیر استارمر هشدار داده بودن برای اینکه آخرین باری که لورد ماندلسون پستی داشت ناچار شد برای این استعفا بکنه که در واقع پارتی بازی کرده بود توی در واقع تقاضای ویزای پاسپورت یک بیزنسمن هندی و در واقع یک مقداری به خاطر این قضیه در اون دوران که در دوران نخست وزیری در واقع پایان نخست وزیری تونی بلر، آغاز نخست وزیری گوردون براون بود که این اتفاق افتاد. به نخست وزیر استارمر هشدار شد که ممکنه دوباره یه چیز دیگه بیرون بیاد، ولی تصمیم گرفته شد که به خاطر اینکه لورد ماندلسون پرزیدنت ترامپ از نزدیک خوب میشناسه، بهترین آدم برای اینکه به واشنگتن دی سی بیاد لورد ماندلسون هست و متاسفانه حالا با افشای این ایمیل ها پرسشی که برای بریتانیا، برای داونینگ استریت، برای نخست وزیر استارمر الان من مطمئنم مطرح هست، این هستش که چه کسی رو میتونن به جای لورد ماندلسون بفرستن به واشنگتن دی سی که گوش پرزیدنت ترامپ در واقع براش گوش پرزیدنت ترامپ رو داشته باشه و گوش شنوایی داشته باشه در واقع از پرزیدنت ترامپ. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از استودیوی دیگر ما در واشنگتن دی سی. قبل از پایان برنامه، جلسه شورای امنیت در مورد حمله اسرائیل به قطر از لحظاتی پیش شروع شده. نخست وزیر قطر هم از جمله سخنرانانی هستش که قرار هست تا لحظات دیگر در همین جلسه سخنرانی بکنه. فعلا معاون دبیر کل سازمان ملل داره سخنرانی ابتدایی رو ایراد میکنه. چشم ما متوجه نیویورک هست. جلسه احتمالاً جنجالی خواهد بود. تا دقایق دیگر بخش دوم برنامه 24 شروع خواهد شد. حتما در اونجا مفصل‌تر به این جلسه خواهیم پرداخت. فعلا برنامه رو با همین تصاویر به پایان میبریم.